سلام به مخاطبای گلم. بریم با هم دیگه خفن ترین فیلم های ترسناک امشب با هم ببینیم. من مونا هستم. خیلی خوش اومدید به یک ویدیوی ترسناک دیگه. به گفته یکی از کاربران ردیت به نام گیتور سیارز، خواهر شوهرش اخیراً یک کلیپی از دوربین امنیتی خونه‌شون براش فرستاده که از همون ابتدا که اونو دیده نگرانش کرده. اون میگه یه روز تنها توی خونه بوده و در آشپزخونه وقت گذرونده که دوربین بیرون زنی رو که از کنار پنجره رد میشده شناسایی میکنه و به طور خودکار شروع به ضبط میکنه. چیزی که اون تا به امروز هنوز نمیتونه توضیح بده اینه. بریم ببینیم. از میون شکاف باریک در پرده کرکره‌ای میتونیم فرزندش رو ببینیم که در آشپزخونه داره رفت آمد میکنه. اون وارد چارچوب میشه، خم میشه و لحظاتی بعد دور میشه. اما همین که از دیدرس خارج میشه یه چیز دیگه‌ای تو آشپزخونه ظاهر میشه. به نظر میرسه که هنگام دور شدن یه سایه تیره اون رو دنبال میکنه. اون سایه کاملا صاف ایستاده و به نظر میرسه که مستقیما به زن خیره شده، در حالی که داره پشت سر اون حرکت میکنه. به نظر نمیرسه که این فقط سایه خودش باشه و اگر چیزی باشه بیشتر شبیه یک شخص در سایه هستش. این ویدیو یه ویدیویی هستش که یک مادری از فرزندش گرفته. این خانواده یه دختر کوچیک دارن و تازه درس این دختر تموم شده و برای اینکه درسش تموم شده یک بازی برای این دختر میخره، اونم یک قلعه بادی. اما این قلعه بادی دست دومه و اون خانم اصلا اهمیتی نمیداده که این نو باشه یا دست دوم. از روزی که دختر از این قلعه بادی استفاده کرده به مامانش گفته که یه چیز سفت توی بدنش احساس میکنه. علاوه بر اون چیزای زیادی هستش که از این قلعه میترسه. اما در نهایت مادر از شر این بازی خلاص میشه. با این حال تنها از روی کنجکاوی میاد وقتی که دخترش داره توی اون قلعه بازی میکنه یه فیلم میگیره و چیزی که پیدا میکنه واقعا اونو میترسونه. از زیر قلعه بادی یه چهره شبحوار پدیدار میشه. شبیه یک دختر کوچیک به نظر میرسه. تصویری گرفته شده خیلی گیج کننده است. اما اگر واقعا این یک دختر بچه واقعی باشه کار خیلی اشتباهیه که بخوان از اون استفاده کنن، چون واقعا این قلعه با تمام بادی که توشه خیلی سنگینه و ممکن اصلا به اون بچه آسیب بزنه. اما اگر با دقت نگاه کنید انگار صورت این دختر کبوده و چشمش اصلا مشخص نیست. انگار توی حدقه چشمش هیچ چشمی قرار نداره. در طول یک سفر خانوادگی به پاریس، مردی به نام مت از کانادا میاد از یک دخمه مردگان بازدید میکنه. در حالی که در میانه هزار توی تونل های کم نور پرسه میزنه، در طول مسیر توقف میکنه تا یه عکسی بگیره. یکی از عکس‌ها به طور خاصی از یک تونل کاملا تاریک بوده که به روی عموم بسته شده بوده. اما وقتی مت بعدا نگاه دقیق‌تری به عکس میندازه قلبش نزدیک بوده که از تعجب بایسته، چون اون متوجه یه چیزی در پس زمینه میشه. در انتهای تونل در تاریکی مطلق یک زن ایستاده بوده که به نظر می‌رسیده یه لباس سر تا پا سفید پوشیده. این منظره لرزه به اندام مت میندازه، مخصوصا از اونجایی که به یاد نمی آورده هنگام گرفتن عکس کسی دیگه‌ای تو اون نزدیکی باشه و جزئیاتش خیلی قابل مشاهده نیست. اما چیزی که میشه تشخیص داد لباس سفیدی که به تنش هستش. این تصویر از جایی گرفته شده که در اعماق دخمه‌های پاریس بوده که با صدها استخوان انسان‌هایی که به معنای واقعی کلمه تنها چند فوت با اون فاصله داشتن گرفته شده. بعضیا میگن ممکنه یک شخص توریستی باشه که از اون منطقه ممنوع عبور کرده و رفته اونور. اما مت اصرار داره وقتی که عکسو گرفته تونل کاملا خالی بوده. حالا به نظر شما آیا واقعاً این یک توریسته که توی تاریکی ایستاده یا یک روح سرگردونه؟
زنی به نام سارا لوبیکا حسابای تیک تاک و اینستاگرامش رو اداره میکنه و معمولا توی اونها ویدیوهای سرگرم کننده منتشر میکنه. اما یه ویدیو از بقیه ویدیوهاش متمایزه. اونم این فیلمی هستش که اواخر شب توسط دوربین امنیتی حساس به حرکتش که توی آشپزخونه‌اش هست گرفته شده. اون شب سارا بی سر و صدا داشته شام درست میکرده که یه دفعه سگش شروع به واق واق کردن میکنه، اونم با صدای بلند، و حاضر نبوده چشمشو از اون دری که به حیاط خلوت منتهی میشه برداره. اون سعی میکنه که سگش رو آروم کنه، اما چند ثانیه بعد یه صدای ضربه محکم به در شیشه‌ای توی خونه میپیچه. سارا وحشت زده توی خونه میدوه و شوهرش رو صدا میزنه. اون موقع بوده که وحشتناکترین قسمت ماجرا اتفاق میفته. یه مرد ناشناس به راحتی در شیشه کشویی رو باز میکنه و با آرامش وارد خونه میشه. همه چیز توسط دوربین امنیتی ضبط شده بوده. سارا بلافاصله بعد از این حادثه به پلیس تماس میگیره، اما عجیبترین قسمت ماجرا هنوز توی راه بوده. اون مرد نه چیزی دزدیده بوده و نه به کسی آسیبی زده بوده. به سادگی توی خونه قدم میزنه و بعد با آرامش از در جلویی بیرون میره. وقتی مامورا میرسن و ملک رو جستجو میکنن، هرگز این متجاوز رو پیدا نمیکنن و اصلا دلیلش رو نمیفهمن که چرا یه غریبه وارد این خونه شده و تا به الان نفهمیدن که اون به دنبال چی بوده. دوربین امنیتی یه مدرسه یه صحنه عجیبی رو توی یک راهروی خالی ثبت کرد و بینندگان رو به این فکر فرو برد که توی فیلم چی واقعا ثبت شده. بنا به گزارش ساختمان توی زمان خالی بوده و هیچ دانش آموزی اونجا نبوده. همونطور که دوربین امنیتی راهرو رو زیر نظر داره، یه سایه تاریک در حال حرکت توی اون منطقه ظاهر میشه. چیزی که این فیلم رو غیر معمول میکنه اینه که به نظر میرسه شکل با حرکت از لحظه به لحظه دیگه تغییر میکنه. از اونجایی که هیچ کس دیگه تو راه رو دیده نمیشه، این چهره مرموز فقط اونجاست. حالا به نظر شما این اصلا میتونه یه دانش آموز یا کارمند اونجا باشه؟ به نظر من که این چیزا چرت و پرته که بعضیا میگن شاید اون یه کارمندی اونجا بوده باشه. کاملا مشخصه که چیه. یک خانم مسن ادعا میکنه که توسط ارواح شیطانی تسخیر شده. اون هر شب از خواب بیدار میشه و چیزی رو میبینه که اونو تماشا میکنه. خانواده این زن به طور قابل درکی احساس میکنن که این خانم داره کابوس میبینه و به گفته های این زن شک داشتن. اما توی اون زمان این خانم برای اثبات حقانیت خودش وقتی که میخواد بخوابه تلفن همراهش رو روی سینه خودش قرار میده. این خانم دوربین روشن رو روی سینه خودش قرار میده بچه‌ها، یعنی خوابه ولی دوربین داره ثبت میکنه که اون چیه که هر شب بالای سرش میاد. ببینید. توی تاریکی یه چیزی از سقف آویزون هست و داره دیده میشه. همونطور که بهتون گفتم این خانم گوشی موبایلش رو روشن نگه داشته بوده و بعد خوابش میبره و وقتی که این فیلم رو میبینه میگه این همون روح شیطانی هستش که هر شب بالای سرم میاد. خانواده‌اش اول فکر میکنن که این کابوسه، ولی وقتی این فیلم رو میبینن متوجه میشن که نه، واقعا یه همچین چیزی بوده. حالا چیزی که اونا رو مطمئن میکنه که واقعا مادرشون یه چیز شیطانی بالا سرش میاد این بوده که صدای مادرشون رو توی خواب میشنیدن که به آرومی داشته خورناس میکشیده و اصلا خبر نداشته که چی بالای سرش اومده و به خاطر همین متوجه میشن که اون خانم نمیتونه این ویدیو رو جعل کرده باشه. حالا نظر شما چیه؟ این چه موجودیه به نظرتون؟ کامنت کنید. یه شخصی زمانی که خواب بوده متوجه میشه از طبقه پایین صدا میاد. وقتی میاد پایین میبینه در یخچالش بازه و خونه کلا توی تاریکی فرو رفته. در ابتدا هیچ چیز غیر عادی به نظرش نمیرسیده، اما شروع میکنه به ضبط کردن این ویدیو.
نگاه کنید داخل راهروی تاریک به نظر میرسه یک چهره رنگ بریده شبیه انسان از گوشه سرک میکشه. چیزی شبیه به سر و بخشی از بالا تنه رو میشه دید که از تاریکی انگار خم شده، در حالی که بقیه بدنش انگار پنهان مونده. این پیکر تنها برای کسری از ثانیه قابل مشاهده باقی میمونه. قبل از اینکه دوربین حرکت کنه و از قاب تصویر خارج بشه، فیلمبردار هیچ واکنش فوری نشون نمیده و به جستجوی خودش توی تاریکی ادامه میده. ظاهرا بیخبر از این هستش که یه چیزی داره اونو تماشا میکنه. هر اتفاقی که در ثانیه‌های پایانی رخ میده باعث میشه دوربین ناگهان پایین بیاد و دوباره به سمت یخچال برگرده. با این حال راه رو دیگه هرگز نشون داده نمیشه. حالا گفته شده شاید این شکل شبح مانند یک انعکاس باشه یا یک لباس آویزون باشه یا یک شیء که توسط تاریکی و تاری حرکت تحریف شده، چون دوربین بلافاصله به عقب برمیگرده. ولی به نظر من همچین چیزی نیستش. قشنگ این چهره مشخصه و داره سرک میکشه. اگه لباس بود که اینجوری دیده نمیشد، که لباس که نمیره عقب که. حالا نظر شما در رابطه با این ویدیو چیه؟ خوشحال میشم که برام کامنت کنید. یه زنی به نام دانیکا معمولا یه سری ویدیو از خودش و دوستاش توی تیک تاک منتشر میکنه. حالا اخیراً از دوربین امنیتی خونه‌شون یه ویدیو آپلود کرده. اونچه که دوربین ثبت کرده به سرعت توجه بینندگان رو به خودش جلب کرده و بیش از 500,000 بازدید داشته. ساعت 3:52 بامداده. یه حرکتی توی اتاق نشیمن دوربین امنیتی رو به کار میندازه، اما توضیح این که چه چیزی باعث این اتفاق شده دشواره. همونطور که دارید میبینید یک شیء سفید وارد قاب تصویر میشه و بعد به آرومی توی اتاق شناور میشه. توی نگاه اول به نظر میرسه یک نخه یا یک رشته موی چیزی هستش، اما خیلی به روش غیر معمول توی هوا داره میلغزه. و اتفاق عجیب تر این که وقتی به پایین دیوار میرسه، ناگهان گربه توی همون لحظه و دقیقاً توی همون نقطه‌ای که این نخ ناپدید میشه این گربه ظاهر میشه. خیلی گفتن این ممکنه یه تصادف نباشه. خیلی از بینندگان متقاعد شدن که این چیزی که شبیه نخه تبدیل به گربه شده. نظر شما چیه؟ این ویدیو از شخصی به نام کوئنسی هستش و یه عکس گرفته از توی یک فضای باز از چند نفر که دور همدیگه جمع شدن و ژست گرفتن. توی نگاه اول همه چیز عادیه، اما از این عکساست که وقتی میزنی روش یه حالت فیلمبرداری هم داشته. حالا نگاه کنید وقتی که عکس رو پلی میکنه چی میشه. توی کسری از ثانیه این موجود خودش رو نشون میده و انگار داره روی دست و پاهاش راه میره و چیزی که غیر عادیه اینه که سر هم نداره و بدنش کلا به رنگ خاکه. انگار مثل یک بادی اومده و رد شده. وقتی که آهسته کرده متوجه شده که یک موجودی پشت سرشه. اگر این فقط یه عکس معمولی بود و به صورت فیلم نبود شاید هرگز متوجه نمیشد که همچین چیزی پشت سرشون بوده. نظر شما چیه؟ یه شب دیر وقت یه خانومی پشت میز در مکانی کم نور نشسته بوده. اتاق پشت سرش تقریبا کاملا تاریک بوده. بعد از اینکه یه چیزی در آن سوی اتاق حس میکنه به آرومی دوربینش رو به سمت نمایشگر سایه‌دار بالا میبره. ببینیم. زیر لوستر یه شکلی که سیاهه و انگار 2 چشم داره نمایان میشه. به نظر میرسه مستقیما به دوربین خیره شده، در حالی که بقیه پیکرش اصلا مشخص نیست. انگار توی تاریکی پنهان مونده. همونطور که دارید میبینید اول این خانم متوجهش نمیشه، اما بعد از چند ثانیه زن میبینش و دوربین رو حرکت میده، انگار میترسه. حالا بعضی گفتن شاید یک چیزی توی اتاق بوده که اینجوری انعکاسش باعث شده که مثلا این یک موجودی دیده بشه، اما همونطور که دارید میبینید انگار یک سر که از توی سقف اومده بیرون و کاملا سیاهه و 2 چشم روشن داره. به نظرتون چی میتونه باشه؟
آخر شب و کسی داشته فیلم دوربین مداربسته خونش رو بررسی می‌کرده که متوجه یه چیز غیرعادی بیرون خونش میشه. این فیلم ضبط شده نشون میده 2 تا ماشین پارک شده و برف هم دور و اطراف این ماشینا هستش و کسی دیگه‌ای توی دیدرس نیست. در ابتدا مسیر ورودی کاملا عادی به نظر می‌رسید، اما توضیح اون چیزی که دوربین لحظاتی بعد ثبت می‌کنه دشواره. بچه اینجا نگاه کنید، از تاریکی ظاهر میشه پشت اون ماشین سیاهه، بعد شبیه انسانه. تا اینجا که داریم میبینیم انگار یه انسان داره رد میشه، اما همینطوری که داره میره انگار کمرنگ میشه، حتی انگار دستش هم یه چیزی مثل یک ماگه. ولی اگر با دقت نگاه کنید حرکت پاهاش خیلی واضح نیست و کل اون زمینه اونجا پر از برفه. اگر این یک آدم باشه باید جای پاش روی برفا بمونه. آخه بعضیا میگن دوربین که خراب باشه آدما رو اینجوری نشون میده. خب اگه حرف شما قبول باشه باید جای پاش بمونه دیگه. حالا دوربین خودش قراره مثلا بد و بی‌کیفیت نشون بده، اما جای پاشو که باید نشون بده. نظر شما چی؟ آیا واقعا یه آدمه یا یک موجودی که خودش شبیه یه آدم در آورده؟ این خانمی که می‌بینید اسمش هیلیه، تازه به خونه برگشته بوده که متوجه میشه دری که معمولا همیشه بسته نگهش می‌داره به طرز مرموزی باز مونده. چون هیلی داخل خونه گربه داشته مطمئن بوده که اون هرگز خونه رو به اون شکل ترک نمی‌کنه. از ترس اینکه مبادا کسی توی غیابش وارد خونه شده باشه، قبل از اینکه با احتیاط تحقیق کنه شروع به ضبط می‌کنه. And the door to my house is frickin' open. Hey, open. This door is never shut like that because I have cats. با وجود احساس هیلی که احساس میکنه یه چیزی اشتباهه، به آرومی در رو باز میکنه. پشت اون یک انباری کاملا تاریک پر از کفش و لباسهای آویزون و وسایل روی هم چیده شده قرار داره که باعث میشه اگه چیزی هم اومده باشه اون تو بتونه بره قایم بشه. حالا با دقت به سمت راست اتاق نگاه کنید. همچنان که دوربین هیلی از میون تاریکی عبور میکنه، یه چیزی شبیه به یک چهره رنگ پریده، شبیه به انسان دیده میشه که از میون اون شلوغی به بیرون خیره شده و کاملا بی حرکته. تنها زمانی از دید ناپدید میشه که دوربین دور میشه. از همه مهمتر اینه که هیلی اصلا واکنش نشون نمیده، چون انگار اون اصلا ندیده. اون همچنان به بررسی اتاق ادامه میده و انگار هیچ چیزی اونجا نیستش و ظاهراً بیخبره از اون شکلی که شبیه صورت آدمه. هر چیزی که اونجا بوده نه صدایی داشته و نه حرکتی از خودش نشون میداده، فقط از درون سایه‌ها داشته تماشا میکرده. حالا خیلی‌ها میگن این شکل آزاردهنده میتونسته یک شی معمولی یا کیف یا چند تا وسیله باشه که توی نور کم توهم چهره انسان رو ایجاد کرده. ولی به نظر من همچین چیزی نیستش. اون واقعی‌تر از اون چیزی که واقعا هست به نظر میرسه. اگه فقط به هم ریختگی بود، چرا شبیه چهره رنگ پریده یه انسان بوده؟ و دقیقاً همون اتاقی بوده که هیلی همیشه از اون اتاق میترسیده. انگار اون اتاق یه حس سنگینی داشته برای هیلی. چند تا دوست در کنار یه پنجره باز که مشرف یک جایی پر از چمن و درخت بوده داشتن با هم دیگه صحبت میکردن و استراحت میکردن. مکالمه‌شون هم کاملا عادی بوده تا اینکه یه چیزی بیرون میبینن که توجهشون رو جلب میکنه. نگاه کنید. The camera. دوربین به سرعت از پنجره دور میشه و روی اون درختایی که اون ته تمرکز میکنه. در ابتدا منطقه خالی به نظر میرسه، اما همینطور که دوربین داره نزدیکتر میشه یه چیزی رو میشه دید که انگار زیر تاریک‌ترین قسمت سایه‌بون درخت ایستاده. انگار یک سایه نمای تیره شبیه به انسان
اونجا پنهان شده. سرش کاملا مشخصه که گرده و یک بدن باریک و لاغرندامی داره. انگار مستقیما داشته اینا رو نگاه میکرده. با این حال در طول ضبط این چهره مرموز هیچ حرکت واضح و قابل مشاهده‌ای نداره. در ادامه فیلم دوستان دوربین رو روی همون شکل نگران کننده ثابت نگه میدارن و هرگز دور نمیشن و اونم اصلا سرشو بر نمیگردونه. انگار قشنگ خشکش زده. طبق توضیحاتی که توی این ویدیو داده شده این دوستان میرن بیرون برای بررسی، اما وقتی به اون درخت میرسن هیچ کس اونجا نبوده. حتی نگران کننده تر این که اونا ادعا میکنن که بعد از اینکه دوباره برمیگردن داخل خونه دوباره همون پیکره توی همون موقعیت اصلی خودش ایستاده بوده. با این حال این بخش از ملاقات ضبط نشده. به نظرتون این یک فردی بوده که توی دوردست ایستاده بوده و به محضی که اینا میاد قایم میشه، یا واقعا یک موجودی هستش که نمیخواسته اینا از نزدیک ببیننش؟ نظر شما چیه؟ بچه شده تا به حال از گوشه چشمتون یه چیزی رو ببینید و بعد برگردید ببینید هیچ چیزی اونجا نیست؟ گاهی اوقات حتی اگر واقعا هم چیزی دیده باشیم نادیدش میگیریم و به خودمون میگیم نه بابا خیالاتی شدیم. اما این ویدیو فرق میکنه. چند تا دوست داشتن با هم دیگه تصویری صحبت میکردن. گروهی از دوستان از ایالات متحده وقتی با هم پخش زنده داشتن این موضوع رو میفهمن. همه اونا چیزی رو دیدن که نمیتونستن توضیح بدن، چیزی که باعث شده اونا خودشون بپرسن آیا اون چه که شاهد اون بودن ماورا طبیعی هستش یا نه. Who that was running through there like Usain Bolt, man? Hell yeah. I thought I was tripping, dog. No, you wasn't tripping. They run through that like Forrest Man, Gump. I've been saying, intruder alert, intruder alert. They had to be paranormal. Wasn't that somebody though? The hell who running that fast? What nigga you know that quick? Ain't nobody running that fast. What was Yeah, that that was running my from? neighbor. You see That no was my pit neighbor bull? going home. You run that quick from a pit bull. Heather. You see somebody on the street, go the other way. No, Other way. bro. Go the other way. I swear, yeah, that way. فیلم بردار یه چیزی رو گوشه چشمش میبینه، اما چون فقط برای نیم ثانیه قابل مشاهده فوراً فکر میکنه که خیال پردازی کرده. فقط وقتی از دوستاش شروع به ترسیدن میکنه متوجه میشه که فقط اون نیست که یه چیزایی رو میبینه. یکی از دوستاش میگه حتما یک موجود ماوراییه. دلیلش این بوده که هیچ چیزی به این سرعت نمیتونه حرکت کنه. بعد از پایان پخش زنده فیلمبردار دوباره فیلم رو تماشا میکنه و حتی سرعتش رو کم میکنه تا ببینه که واقعا امروز چه اتفاقی افتاده و از دید اون چیزی که ظاهر میشه خیلی شوکه میشه. به نظر میرسه که یک چهره رنگ پریده در حال دویدن توی جاده است، اما عجیب ترین چیز این نیست. به نظر میرسه که اون چهره توی هوا ناپدید میشه. در ابتدا اون سعی میکنه که اون رو توجیه کنه و میگه فقط یک نقص دوربین بوده، اما بعدا متوجه یه چیز دیگه ای هم میشه. میگه همونطور که اون چهره توی جاده داشته حرکت میکرده یک گرد و غباری به هوا بلند میشه، انگار یه چیزی با سرعت واقعا از اونجا داشته رد میشده. حالا اگر این واقعا ماورایی یا غیر ماورایی باشه، هر چیزی که هستش یه اثری از خودش به جای گذاشته. به نظر شما این میتونه یک روح سرگردون باشه یا یک موجود ماورایی باشه؟ چون توی ویدیو گفته بوده یک روح سرگردانه و معمولا ارواح ثبت دوربین میشن، اما همونطور که میدونید هم ارواح هم موجودات میتونن ثبت دوربین بشن. این ویدیو توسط یه نفر ضبط شده که توی یک تصادف دلخراش بوده. بریم با هم نگاه کنیم. Dar uma olhada. اگر دقت کنید متوجه میشید که پلیس و شهروندان نگرانن و دور همدیگه جمع شدن که یه دفعه یه شکلی که یک تصویر مبهمه میاد از خیابون عبور میکنه. توی یک لحظه به نظر میرسه که میشه کاملا دیدش. خیلی رنگ پریده هستش و خیلی سریع حرکت میکنه. با این حال به نظر نمیرسه که کسی متوجه شده باشه. شاید اگه کسی هم دیده باشش فکر کنه یک فرد معمولیه، اما وقتی که دوربین رو وضوحش رو بالا میبری قشنگ اون شکل مشخص میشه.
حالا میگن ممکنه روح یه نفر باشه که اونجا تصادف کرده، اما به نظر مثل روح یک کودک باشه. این نظر شما چیه؟ یه آقایی که تیک تاکر هم هستش به نام کیرستی چایلدز و دوستش در حال قدم زدن روی یک سکوی چوبی توی کوههای آپالاچی بوده که متوجه یه چیز عجیب و غریب میشه. دوربینو به سمت درخت میچرخونه و چیزی که توی کادر ظاهر میشه اونا رو شوکه میکنه. در دوردست خیلی دورتر از جایی که پیاده رو تمام میشه میتونید دو تا چراغ زرد روشن ببینید که کاملا هم سطح یکدیگر قرار گرفتن، انگار که یه جفت چشم درخشان به دوربین قفل شده توی تاریکی و هیچ شکل دیگه ای مشخص نیست ازش. انگار یک چهره‌ای که کاملا سیاهه توی تاریکی قرار گرفته که فقط چشماش مشخصه، حتی این موجود پلک هم نمیزنه. به نظرتون این چی بوده که ثبت دوربینشون شده؟ با توجه به اینکه توی جنگل‌های آپالاچی همیشه موجودات ماورایی هستن. یه شخصی توی یک رستوران کار میکرده، میاد تلفن همراهش یه جا کار میذاره توی اون شیفت کاریش و میخواسته یه ویدیو کوتاه از دختر عموش بگیره، انگار همزمان با دختر عموش اونجا کار میکرده و قرار بوده یک ویدیو خیلی معمولی باشه. اما وقتی که اون دوباره به ضبط قدیمی نگاه میکنه متوجه یه چیزی توی پس زمینه میشه که هیچ کدوم از اونا وقتی که اونجا بودن ندیده بودنش. دیدین؟ این خانمه میاد رد میشه میره، همه چیز تا الان عادیه، مطمئنم ندیدید که دقیقاً چی ثبت شده. اما اگر با دقت نگاه کنید یه چیز رنگ پریده توی اون سطل زباله هستش. کسی اصلا نباید اونجا باشه. اون یک سطل زباله است، همونطور که از اون آرمش دارید میبینید. حالا اگر با دقت نگاه کنید دو تا چشم قشنگ توی اون سطل دیده میشه. ببینید انگار یه شکل کوچیک و رنگ پریده شبیه به بخشی از صورت انسان از اون شکاف داره به بیرون نگاه میکنه، در حالی که نباید اون اصلا اونجا باشه. حالا به نظرتون این ممکنه یه آدم باشه که توی سطل آشغال قایم شده؟ اما چرا؟ باید برای چی این کار بکنه؟ نظرتون رو در رابطه با این ویدیو برای من بنویسید. در 17 آوریل 2026 یه زن جوان که اهل هندوستان بوده ناپدید میشه. اون فقط 18 سال سن داشته. صبح از خونه میزنه بیرون، میرسه به محل کارش و قرار بوده ظهر بیرون وایسه تا باباش بیاد دنبالش. وقتی باباش میرسه زنگ میزنه به گوشیش اما هیچ جوابی نمیگیره تا اینکه شب میشه و هیچ نشونه ای از اون دختر پیدا نمیکنه. بنابراین اون آقا میاد گزارش میده که دخترش مفقود شده. در طول تحقیقات پلیس کارگاهی که پرونده این زن جوان رو به دست گرفته بوده از صاحب فروشگاه محلی میخواد که فیلم دوربین مداربسته رو بهش نشون بده. اون امیدوار بوده که این تصاویر بتونه ایده‌ای از محل گم شدن اون بهش بده، اما اون چه که میبینه دچار ترسش میشه. ببینید इकडे तिकडे बघितलं बघ तिने त्रास होते वाटतं बाबू ये भाऊ लवकर आहे लवकर आहे बघ रे توی فیلم دوربین مداربسته زن جوان وای میسته تا باباش بیاد و بعد از چند دقیقه سرشو میگیره بالا و با دستی که دراز کرده دور میشه، انگار واقعا باباشو میبینه که اومده دنبالش. از اونجایی که این آخرین فیلمی هستش که اون از خودش به جای گذاشته، اداره پلیس میاد اون رو به صورت آنلاین منتشر میکنه و از مردم میخواد که هر کسی که این دختر رو دیده یک خبری بده و هنوز هیچ کس نتونستش توضیح بده. به
به نظر من کسی که دست این دختر گرفته خیلی شبیه باباش بوده. انگار مثلا این فکر کرده باباشه و باهاش رفته، گویا باباش نبوده و یک موجود ماورایی بوده و اونو برده به پناهگاه خودش. نظر من اینه. بچه‌ها نظر شما چیه؟ کامنت کنید. بچه این ویدیو به پایان رسید. اگر دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید، با دوستاتون به اشتراک بذارید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. دوستم نداشتید مهم نیست. دوستتون دارم. خدا نگهدار.